میدونم یه سوالی که خیلی ذهنتون رو درگیر کرده بعد از تمام ویدیوهایی که من توی پیجم گذاشتم اینه که کودک آزارهای جنسی کیا هستن. اگه این سوال از من بپرسید صادقانه میتونم بهتون بگم نمیدونم. منم نمیدونم. میدونین چرا؟ اون کودک آزارهای جنسی دقیقاً اون جایی هستن که ما فکرشو نمیکنیم یا اون آدم‌هایی هستن که ما اصلا فکرشون رو نمیکنیم. نمیخوام اینو بگم که نسبت به همه بدبینتون کنم، اما میخوام بگم که بیاین مراقب باشیم. یه سری اطلاعات بهتون میدم، امیدوارم که به دردتون بخوره. اول اینکه کودک آزارهای جنسی از اون چیزی که فکرشو میکنیم به بچهای ما نزدیک‌تره. میدونین چرا؟ چون غریبه‌ای توی خیابون که به بچهای ما نزدیک نیستن، نمیتونن بیان بچهای ما رو دچار آزار جنسی بکنن. این یه مورد. پس بچه‌هاتون رو توی فضاهای خصوصی لطفاً با هیچ کس تنها نذارید. مورد بعد، آمار کودک آزارهای جنسی توی آقایون بیشتره. نمیخوام بگم خانوما نیستن و هستن، اما خیلی کمتر. ولی خب کودک آزارهای جنسی بیشتر آقایون هستن. مورد بعد این که اگه احساس میکنید توی نزدیکان خودتون آدمایی هستن که انگار یه جور نرمال نیستن، سالم نیستن، موادی مصرف میکنن، چیزی میکشن، چیزی میخورن، حتما خیلی مراقب باشید که بچه‌هاتون با اینها فضای خصوصی نداشته باشن. ببینید فضای خصوصیه که آسیب وارد میکنه. مورد بعد این که اگه یه وقت مجبور بودید بچه‌هاتون رو یه جایی بذارید، سعی کنید پیش آدم‌هایی که خیلی بهشون نزدیکید، مثل پدر و مادر خودتون. البته اگه خودتون در کودکی یه رزومه خوب از پدر و مادر خودتون، از خواهر یا برادر خودتون دارید، چنین اعتمادی رو بکنید و بچه‌هاتون رو اونجا تنها بذارید. موضوع آخر، پسرها بیشتر در معرض آزار جنسی هستن یا دخترها؟ وای اگه بهتون بگم باورتون نمیشه. پسرها بیشتر در معرض آزار جنسی هستن تا دخترها. یعنی اینکه اگر بچه شما پسر بچه است، خیالتون لطفاً راحت نباشه که خب حالا اینکه پسره کسی کاری بهش نداره، تجاوز فقط برای دخترهاست. نه عزیزم، چنین چیزی نیست. تو باید مراقب کودکت باشی. یه موضوع آخر، خودتون هم در مورد پوشش بچه‌هاتون لطفاً دقت کنید. لباسای مناسب تن بچه‌هاتون کنید. بازم میگم مخصوصا اونجایی که یک فضای خصوصی وجود داره. اگر تو کوچه و خیابون هر لباسی که دوست داری تنش کن، اگر خودت کنارش.